الحمدلله. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند یک بار بگی الحمدلله بین زمین و آسمان رو پر میکنه، ولی با تمام وجودت بگی و میزان رو سنگین میکنه. الحمدلله با تمام وجودت بگو. خداوند سوره حمد رو با الشکر آغاز نکرده. علما میگن شکر در مقابل نعمته، ولی حمد در مقابل عظمته. نگفته الشکر لله رب العالمین، گفته الحمد لله رب العالمین. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. تو خیلی جذاب و دلربایی، حتی اگه من نخوام نگاه بکنم. تو خیلی بزرگی، اگه همه بگن تو کوچیکی، تو بزرگی. پس ما حمد و ثنای خدا رو به خاطر نعمت ها نمیگیم. هر شکری حمد هست، ولی هر حمدی شکر نیست. شکر در مقابل نعمت